सपना है कुछ न समझ पाऊं बिखरा मेरा यकीन वो जो रास्ता बसता था मंजिल से मेरा जो अब वो भी मेरा नहीं. معصومه بهت که گفته بودم نیای. حال بلال اصلا خوب نیست. من به خاطر بلال نیومدم. منظورت چیه؟ به خاطر توئه که اینجا. تو اینجا خوشحال نیستی. من اومدم که تو رو از این فضای خفه بیرون بیارم. زودتر از این نمیتونستم بهت بگم، ولی الان میتونم. هر چند دیر شده ولی بهت میگم دوست دارم معصومه. خیلی زیاد، به قدری که حتی تصور. هنوزم ازم ناراحتی؟ دیگه نه. یه اشتباهی کردی، منم ناراحتت کردم. امیدوارم که دیگه هرگز این اشتباهو تکرار نکنی. معصومه، میدونی من دوست دارم مراقب مامان، بلال و من باشی. میتونی همه این کارا رو بکنی؟ من جونم فدای شما میکنم. جونت لازم نیست، تعهدت کافیه. دلم میخواد از همین امروز، نه یعنی همین الان، تو رو توی فهرست آدم خوبایی زندگیم ببینم. همین. قول بده. باشه قول میدم، ولی خودت هم میدونی که خیلی زود قراره قولمو زیر پا بذارم. توی چشم به هم زدن ممکنه از چشم من بیفتی. من مطمئنم که هیچ وقت از چشمت نمیافتم احمد. خیلی خوب. من دیگه باید برم. شب میبینمت. خداحافظ. اینجا اومدی چی کار؟ به تو چه ربطی داره؟ وا، از وقتی اومدی شهر خیلی خودتو میگیری یا؟ باز من بعد از اومدن اینطوری شدم. تو از تو همون روستا اینجوری بودی، مغرور و خودخواه. ببین، من فقط برای بقیه مغرورم. پسر کوچولوی من، نمیخوای امروز از تختت بیای بیرون؟ صبح بخیر بابا. صبحت بخیر پسر عزیزم. خدا تو رو دوباره به ما داد. ببینم امروز حالت چطوره؟ خوبی تو؟ خوبم بابا. عالیه. بله. آقا معلم اومدن. خاله جان قرار بود بهش زنگ بزنه بگی امروز نیاد. خیلی خوب، تو برو. چشم. بلال، واسه صبونه چی میخوری پسرم؟ امروز خودم برات صبونه درست میکنم. باشه، هرچی بگم درست میکنی. آره، هرچی تو بخوای پسر قشنگه. قشنگ؟ گزینه‌هاتو بررسی کن پسرم. تخم مرغ پخته، املت یا غلات مورد علاقت؟ یه کاری کن، تا انتخاب کنی چی میخوری، من باباتو بدرقه میکنم. باشه؟
شب میبینمت باشه؟ خداحافظ پسرم. خدافظ. خداحافظ. به خاطر تو هستیم. دهنتو ببند. فراز مراقب حرف زدنت باش. این چه طرز حرف زدنه؟ اون خدمتکار خونه ماست و تو حق نداری با صدای بلند باهاش حرف بزنی. بله آقا. اصلا تو چرا امروز اومدی اینجا؟ مگه خاله بهت نگفت نیای؟ آقا اومدم حال بلالو بپرسم. بلال حالش خوبه، ولی مگه بهت نگفتن نیای؟ فقط اومده بودم حالشو بپرسم. اینو میتونستی پای تلفنم بپرسی. آره میتونستم، ولی میل شدیدم به دیدن دوباره معصومه مجبورم کرد بیام. صدا میشنوی؟ اگه حرف دیگه ای نمونده میتونی بری. بله آقا. خوش گذشت؟ به من که خیلی خوش گذشت. چقدر به توهین کرد. مثل اینکه خیلی بد بود. میدونی در اصل تو هم یه خدمتکار به حساب میاد. پول میگیری که براشون کار کنی عین من. به خاطر همینم بهتره کمتر طمع کنی. واسه آقا احمد فقط 2 دقیقه زمان برد که تو رو بنشونه سر جات. ببین حسینا، اون دهن گوشادتو میبندی وگرنه چی کار میکنی ها؟ بگو دیگه دقیقا میخوای چی کار کنی؟ حرف زدن با تو بیفایده است. تو روستا زیاد میومدم خونتون. خیلی خوشتیپ بودی. چی کار کنم ازم خوشت بیاد؟ وای خیلی دوست دارم. بلال یکم از این بخور نه. پسرم. ای پسر قشنگم زود باش بخور دیگه. آفرین پسر قشنگم، قربونت برم من پسر خوشگل من. بله خانم جان، خانم بزرگ صداتون کردن، کارتون دارن. باشه تو برو. چشم. یه گاز کوچولوی دیگه. آفرین پسر خوشگلم، آفرین پسر خوب. من دیگه برم، تمامش رو بخوریه باشه؟ قول؟ میام میبینم خوردیش یا نه. باشه کامل صبونتو بخور، میام نگاه میکنم. آب میوت هم یادت نره. خونه رو به تو سپردم، حواست باشه. مامان دارین جایی میرین؟ آره، عروسی دختر رحمته. دارم میرم اونجا. اونقدر هم مسئله مهمی نیست. اون قدیمی ترین و با وفاترین خدمتکار عمارت ماست. حقوقشو زودتر بهش دادم، ولی بازم میخوام برای عروسی دخترش کادو ببرم. اون دختر ما هم هست، واسه همین دارم میرم. بیا اینو بگیر. فردا که به روستا رسیدم واسه کارت شناسایی و یه شماره تماس میفرستم. باید بری پول و اسکشو برداری و بدیش به خاله سمیه. یه وقت یادت نره این کارو بکنی یا دیر نکنی. یه وقت پشت گوش نندازی. باشه؟ باشه. من تمام مسئولیت این خونه رو به عهده تو میذارم. بهت ایمان دارم معصومه، اما بالاخره که سر در میارم.
حسینا میدونه کی و کجا باید چی کار کنه. پس کاری نکن که از اعتمادم پشیمون بشم. مامان جان نگران نباشی، من حواسم به همه چی هست. اما وقتی تو اینجایی خیالم از بابت همه چی راحته. نه نمیرسم بیام. آقا خالدم داره میاد؟ خوبه؟ نه خجالتم نده. باشه بعداً میام میبینمت. خداحافظ. باشه. بله. الو. سلام عزیزم. سلام علیکم. کل روز هیچ پیامی نفرستادی؟ ببخشید مشغول کارای مامان جون بودم، داشت میرفت روستا. مامان رفته روستا؟ آره عروسی دختر عمو رحمته، واسه اون میره. آها یادم اومد. خب خوبه. راستی زنگ زدم بگم که عصر آماده شو، کار مهمی باهات دارم. من هر روز برای شما آماده میشم قربان. آره میدونم، اما امروز قراره بریم یه شام کاری، واسه اون میگم. اما احمد اینجوری که بلال تو خونه تنها میمونه. نگران نباش، زیاد طول نمیکشه، زود برمیگردیم. ضمناً بلالو بسپار به حسینا، مطمئنم که میتونه واسه یه مدت کم مراقبش باشه. تو برو آماده شو. هرچی تو بگی. خدافظ. میبینمت. مامان امروز چقدر خوشگل شدی، مثل سیندرلا. سیندرلا؟ کی داستان سیندرلا رو برای تو تعریف کرده؟ راستش مامان یکی تو مدرسه بهم گفت.
مامان، من باید برم مشقامو بنویسم. میتونم برم؟ برو. الو سلام مامان جان. یه پاکت سفید توی کشوی اتاق گذاشتم. توش 50,000 روپیه است. باید اونو واسم بفرستی. کارت شناسایی و شماره تلفنم خودم فرستادم. خب دیگه لطفاً هر چه سریعتر بفرستش. باشه مامان، میفرستمش. خدافظ. کلیدا رو کجا گذاشتم؟ کجا گذاشتمش؟ همینجا بود. یادمه همینجا گذاشتم. ای بابا، همینجا بودن. خانم بزرگ زنگ زدن، گفتن اون پولو. کلیدا رو پیدا نمی کنم. همینجا گذاشته بودم، هرچی میگردم نیست. الو خانم. بله من تو اتاق عروستون هستم. ببینم معصومه هنوز توی اتاقه؟ نه تو اتاق نیستن. من اومدم دنبالشون. آها خوبه. پس سمیه زود این کارا رو راه بنداز. رحمت منتظر پوله. زود پولو براش بفرست. باشه. میگم خانم پول پیشتون هست؟ اگه هست که بدین من بدم به سلیم. بذار ببینم چقدر دارم. بیا همینقدر. باشه. بعد اینو که فرستادیم دنبال کلید میگردیم. نگران نباشین، پیداش میکنیم. همینجا افتاده. چرا یادم نمیاد کجا گذاشتمشون؟ جواب رحمتو چی بدم؟ جواب مامانو چی بدم آخه؟ سلیم این پولو برسون دست خانوم. وقتی هم بهش دادی بهم زنگ بزن. بله خانم. ای خدا، جواب رحمتو چی بدم؟ خانوم جان نگران نباشین. فکر کنیم بار آخر کلیدا رو کجا گذاشتیم. خیلی خوب یادمه، همینجا گذاشته بودمش. نگران نباشین، من پیداش میکنم. بشینین اینجا. جواب رحمتو چی بدم؟ جواب مامانو چی بدم؟ وای خدایا چی کار کنم؟ شما همینجا بمونین، من خودم میرم اتاق خانومو میگردم. کلیدا کجا رفتن آخه؟ همه ای کار این خونه تموم شد و تو هنوز اینجا وایسادی. خاله سمیه تو چرا همیشه دنبال من را میافتی؟ میخوای همش تو آشپزخونه باشم؟ تو نمیذاری من نفس بکشم. مثل نگهبان زندانی همش میای دنبالم. دهنتو ببند و با هم بیا. باید بریم بگردیم کلیدای خانم رو پیدا کنیم. حتما همینجا افتاده. خب تو برو، من میام. اگه نیای خودم میام دنبالتا. دارم میام دیگه، تو برو. جواب مامانو چی بدم؟ اگه کلیدا پیدا نشن چی؟ یعنی کجا گذاشتمشون؟ چقدر خوشگل شدی.
چیزی شده؟ این همه نگرانی تو صورت خوشگله چی کار میکنه؟ چی شده؟ کلیدای مامان. کلیدای مامانو گم کردی؟ نه من گم نکردم. یه جا گذاشتمش اما یادم رفته کجا. وای خدا. مامان نباید کلیداشو دست تو میداد. احمد جان. مامان یه مسئولیتی بهت داد. همونم نتونستی درست انجام بدی؟ توی اون کشو پر از پول نقد و جواهراته. اونا برام مهم نیست. اسنادی که توشه اگه اونا گم بشه میدونی چی میشه؟ باورم نمیشه. متاسفم. حالا چی کار کنم؟ ای بابا همه جا رو گشتیم ولی نیست که نیست. خاله کلیدا رو پیدا کردین؟ نه پسرم همه جا رو گشتم ولی پیداش نکردم. الو؟ بله یادمه. نگران نباش. آره خودمو میرسونم. خداحافظ. خاله جان من باید برم. کل خونه رو بگردیم. باید هر طور شده کلیدا رو پیدا کنیم. اگه قول شام نداده بودم خودمم میموندم و باهاتون میگشتم. نه پسرم شما و معصومه خانم برین من میگردم. نه من تنها میرم. لطفاً پیداشون کنید. چشم. خداحافظ. چرا به روبر منو نگاه میکنی؟ زود باش بگرد دیگه. گشتم پیدا نشد دیگه. خب برو دوباره بگرد. همش از زیر کار در میره. معصومه داری چی کار میکنی؟ متاسفم. من واقعا متاسفم. دیدم داری گریه میکنی نگران شده بودم. نگران شد. ضمناً من و تو دوستیم معصومه. میتونی هر چی بخوای به من بگی. مثلا چیو بگم؟ نگرانیاتو، چیزایی که روح تو مغزتو پریشون کرده. من طاقت دیدن اشکای تو رو ندارم معصومه. من خوشبختم. آره حتما احمد خوشبختت کرده. از خدا میخوام همیشه کنارش خوشبخت باشی. اما معصومه ملال باعث مردن تدریجی عشق میشه. من دوست ندارم این اتفاق برای تو بیفته. همیشه آرزوی خوشبختی تو رو داشتم. این کارت منه، شمارم هم روشه. هر وقت احساس کردی که حالت خیلی خوش نیست به هم زنگ بزن. من همیشه کنارتم. اومده بودم اینجا که از کارم استعفا بدم، اما حالا دارم فکر میکنم که به یه دوست نیاز دارم. به همین خاطر استعفا نمیدم.
حسینا، یا خدا، همه از صبح دارن دنبال این میگردن، وقت پیش توه. بدش به من ببینم. شانو یه لحظه بیا اینجا بشین یه دقیقه. گوش کن ببین، من اصلا نمیخوام به حرفات گوش کنم. میدونی خاله چقدر نگرانه؟ خانوم که داره از نگرانی دیوونه میشه. کلیدا رو بده به من. ای وای شانو، تو دیوونه شدی؟ انقدر نگران این و اونی کی وقت میکنی نگران خودت باشی؟ منظورت چیه؟ گوش کن ببین من چی میگم. منظورم اینه که به من اطمینان کن. تو بذار من کارمو بکنم، فقط دهنتو بسته نگه دار. مگه میخوای چی کار کنی؟ من چرا باید ساکت باشم؟ میخوای چی کار کنی که دهنمو ببندم؟ پناه بر خدا، توبه. تو همیشه همین شانوی بدبخت میمونی. بیا این کلیدو بگیر، برو ببر بده به خاله سمیه. همیشه همون شانوی بدبخت بمون. ده ببر بده دیگه. چطوری قراره پیشرفت کنم؟ اوه، تو تصور کن کل خدمتکارای این عمارت همه در خدمت تو باشن. چه حسی داره بشی خانوم این عمارت؟ آخه چرا باید همچین اتفاقی بیفته؟ ضمناً کل خدمتکارای این خونه از خاله دستور میگیرن. تو هیچ وقت دست به کاری نزن. با اون مغز کوچیکت حتی فکرم نمی کنی. بیا اینو بگیر، دو دستی برو بده به خاله سمیه. بگیرش دیگه. آفرین دختر، تازه سر عقل اومدی. فقط ببین حسینا، خیلی مراقب باش، هیچی نباید درس کنه. حواسم هست بابا. معصومه بله. حواست کجاست؟ من بهت گفته بودم کلیدا رو بیاری. بعد تو اینجوری اینجا وایسادی؟ چی شده؟ نکنه کلیدا رو گم کردی؟ مامان من برداشتمش اما چی؟ حتما کلیدا رو گم کردی. معصومه، حواس پرتی تو باعث شده با خودم فکر کنم بعد از مرگم چی قراره به سر این خونه و این زندگی بیاد؟ خدا نکنه اتفاقی برای شما بیفته مامان. خوبه که نگران منی، اما به این سادگی هم نیست. تو باید ثابت میکردی که مسئولیت پذیری. باید به من نشون میدادی که میتونم بهت اعتماد کنم و از پس مدیریت این خونه برمیای. من یک کلید یدکی دارم. حسینا هم با همه. اگه لنبوندن خانم تموم شده، پاشن یکم هم کار کنن. من دارم صبح تا شب کار میکنم. بسته دیگه، از حرفات خسته شدم. همش داری خودتو تحویل میگیری و به خودت میرسی. همش هم تو فکر و خیالی و از زیر کار در میری. بس کن دیگه. هر چی دوست داری به هم بگو تا دلت خنک بشه. یه روزی میاد که حسینا برای خودش خانوم. خدا نیاره اون روزو. قبل اون روز من مرده باشم. آمین آمین. و همینطور معصومه. چیه؟ تعجب کردی؟ چرا ماتت برده؟ نکنه فکر کردی آسمون باز شده و تو افتادی زمین؟ بالاخره همه باید یه روزی بمیرن دیگه. چقدر تو بی تربیتی دختر. چقدر دهنگشادی. همه ای کارا افتاده رو دوش من. ایوا خانم رسید، بدش به من. میخوام برای شیر ببرم، بدش به من دیگه. اگه میخوای چیزی براش ببری خودت وایسا اونجا و درست کن. فهمیدی؟ اینو خودم میبرم. بهت نگاه میکنم هم خونم به جوش میاد. برو از جلو چشم دور شو. بده من ببرم دیگه. لازم نکرده، خودم میبرم. تو وایسا اینجا کار خودتو بکن. همش میخواد کار سرم بریزه.
سلام. علیک سلام. اینجا چی کار میکنی؟ منتظر تو بودم. معصومه، امروز یه خبرایی بهم رسید. چی؟ فراز اومده بود اینجا. چی؟ فراز به اینجا چی کار داشت؟ میخواست استعفا بده. استعفا؟ برای چی؟ شاید رفتار من باهاش رفتار مناسبی نبوده. شاید. نکنه معصومه چیزی درباره استعفا بهش گفته. بله، سلام. علیک سلام. چی شده این وقت شب به هم زنگ زدین؟ شنیدم امروز اومده بودید اینجا استعفا بدین. بله. فکر کنم شاید رفتار من باعث این کار شده. شما انسان منطقی هستین. منم برای همین زنگ زدم. خواستم بهت بگم که بلال به تو وابسته شده. پس شاید بهتر باشه کارتو اینجا ادامه بدی.